دانش انسان از هزاران سال پیش روی هم جمع شده و امروز ما به 2 نظریه بزرگ رسیدیم. یکی نسبیت عام اینشتین که جهان بزرگ مقیاس رو توصیف میکنه، یکی هم مکانیک کوانتوم که دنیای کوچیک اتم‌ها و ذرات سازندشون رو توضیح میده. نسبیت عام حرف اصلیش اینه که گرانش چیزی نیست جز خمیدگی‌های فضا زمان. اما وقتی وارد محدوده کوانتوم میشیم، این تعریف یهو اعتبار خودش رو از دست میده. یعنی دیگه در مورد یه دونه اتم نمیتونیم بگیم جرمش باعث خمیدگی فضا زمان میشه. خب پس چجوریه که یه سیاره که از همین اتم‌ها تشکیل شده میتونه با خمیده کردن فضا زمان اطرافش گرانش ایجاد کنه؟ الان حدود 1 قرنه که بزرگترین معمای حل نشده فیزیک همینه. نابغه ترین فیزیکدانا هنوز نتونستن گرانش رو وارد دنیای کوانتوم کنن. امروز میخوام این مشکل جالب ولی فوق‌العاده پیچیده رو تا جایی که میتونم به طور ساده توضیح بدم تا ببینیم چرا رسیدن به یه نظریه گرانش کوانتومی اینقدر سخته. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندامهای مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. حدود 350 سال پیش بود که نیوتن برای اولین بار نیروی گرانش یا جاذبه بین 2 جسم رو تعریف کرد. این فرمول معروف به قانون گرانش نیوتن. به این صورت که اگه مقدار جرم 2 جسم و فاصله بینشون رو بدونیم، میشه اندازه نیروی گرانشی که به همدیگه وارد میکنن رو حساب کرد. خب پیدا کردن این قانون باعث شد درک ما از محیط اطرافمون یه جهش بزرگ داشته باشه. تونستیم حرکت سیاره ها رو با دقت خوبی پیش بینی کنیم و سامانه خورشیدی رو بهتر بشناسیم. اون زمان فکر می‌کردیم این نظریه مولای درزش نمیره، اما کم کم متوجه شدیم بعضی جاها لنگ میزنه. یه نمونه معروفش حرکت سیاره تیر یا عطارد بود که بعضی وقتا اشتباهی بهش میگیم عطارد. وقتی می‌خواستیم مدار چرخش این سیاره رو با قانون گرانش نیوتن توضیح بدیم، نتیجه‌ای که به دست میومد یه مقدار جزئی با واقعیتی که از این سیاره رصد می‌کردیم اختلاف داشت. تا یه مدت طولانی هیچکس جوابی برای این تناقض پیدا نکرد، تا اینکه حدود 100 سال پیش اینشتین نظریه انقلابی نسبیت عام رو ارائه کرد. ایده زیبا و بی‌نظیر اینشتین این بود که 3 بعد فضا رو با یه بعد زمان کنار هم قرار داد و یه فضا زمان 4 بعدی ساخت. بعدش گفت هر چیزی که جرم داشته باشه این فضا زمان رو اطراف خودش خم میکنه. حالا اگه یه جسم دیگه وارد این محدوده خمیده بشه، جذب میشه به طرف جسم اول. این اتفاق همون چیزیه که بهش میگیم گرانش یا جاذبه. از اونجایی که نشون دادن 4 بعد کار راحتی نیست، معمولاً 2 از ابعادش رو کم میکنن و یه فضا زمان 2 بعدی نمایش میدن. اینجوری درک گرانش راحت تره. این نظریه شگفت‌انگیز مشکلاتی مثل پیچیدگی‌های مدار سیارات که گرانش نیوتنی از پسشون بر نمی اومد رو حل کرد. اما این به معنی اشتباه بودن ایده نیوتن نبود. این قانون توی محدوده خودش کاملا درست و مفیده. اصلا همین گرانش نیوتنی بود که ما رو به ماه برد. فقط مسئله اینه که وقتی از محدوده خودش پاشو جلوتر میذاره، کم کم دقتش پایین میاد. برای همین توی مقیاس‌های خیلی بزرگ مثل ستاره‌ها و سیارات، سیاه‌چاله‌ها، کهکشان‌ها یا لنزهای گرانشی، محاسباتش اونقدری که انتظار داریم دقیق نیست. اینجور جاها باید از نسبیت عام استفاده کنیم، چون یه توصیف کاملتر از گرانش به ما میده نسبت به قانون نیوتن. ولی خب مشکل اینجاست که همین نسبیت عام هم بعضی جاها جواب نمیده. یه نمونهش زمانیه که وارد دنیای عجیب کوانتوم میشیم. یعنی مثلا در مورد یه اتم دیگه نمیشه گفت با جرمی که داره فضا زمان اطراف خودش رو خمیده میکنه و باعث ایجاد گرانش میشه. قضیه خیلی پیچیده تر از این حرف هست. میدونیم که تو دنیای کوانتوم اتم و ذرات سازندش در واقع موج هستن. فقط وقتی که آشکار سازیش میکنیم تابع موجش فرو میریزه و توی یه نقطه تصادفی متمرکز میشه. از این به بعد دیگه رفتار ذره‌ای از خودش نشون میده.
معروفترین نمونه‌ش هم همون آزمایش دوشکاف یانگه که قبلا زیاد در موردش صحبت کردم. حالا ناسازگاری بین نسبیت و کوانتوم دقیقاً از همینجا شروع میشه. آزمایش‌ها نشون دادن که ذره‌ای مثل الکترون یه جرم مشخصی داره. پس طبق نسبیت عام باید فضا زمان اطراف خودش رو خمیده کنه. ولی از اون طرف مکانیک کوانتوم میگه الکترون تا قبل از آشکارسازی فقط یه موجه، یعنی توی یه نقطه مشخصی قرار نگرفته. خب اگه اینجوریه پس چطور میتونیم از خمیدگی فضا زمان اطراف یه موج صحبت کنیم؟ چون این جرم مکان مشخصی نداره. بنابراین همونطور که میبینید اینجا تو دنیای کوانتوم نسبیت عام دیگه جوابگو نیست. مکانیک کوانتوم یه ماهیت تصادفی و غیر قطعی داره. مکان هر ذره تا وقتی که اندازه‌گیریش نکنیم یه ترکیبی از کلی مکان مختلفه. در حالی که نظریه نسبیت اصلاً اینطور نیست. کاملاً قطعیه. هیچ کاری با احتمالات نداره. مکان هر چیزی رو فقط توی نقطه مشخص در نظر میگیره. به خاطر همین تفاوت‌ها علم فیزیک به 2 تا دسته کلی تقسیم شده: کلاسیک و کوانتوم. توی فیزیک کلاسیک همه چیز قطعیه، اما توی فیزیک کوانتوم عدم قطعیت نقش خیلی پررنگی داره. خیلی چیزا بر اساس احتمالات کار میکنن. ریاضیات این دوتا هم تفاوت‌های زیادی با هم داره. پس به طور خلاصه جوری که نسبیت عام گرانش رو تعریف میکنه با مکانیک کوانتوم جور در نمیاد. همین میشه که توی ابعاد اتم‌ها و ذرات زیراتمی نسبیت عام اعتبار خودش رو از دست میده. جالبه که این تناقض رو حتی توی فرمول نسبیت عام هم میشه دید. این فرمول معروف به معادله میدان اینشتین که هسته اصلی نظریه نسبیت عامه. سمت چپش مربوط میشه به مقدار خمیدگی فضا زمان که فیزیک کلاسیک توصیفش میکنه، اما سمت راستش مربوط به ماده‌ایه که با جرمش این خمیدگی ها رو ایجاد کرده، یعنی اتم ها و ذرات زیراتمی که تو محدوده فیزیک کوانتوم قرار میگیره. پس این معادله مهم اینشتین یه تناقض بزرگ داره. هر طرفش به یه حیطه متفاوتی از فیزیک اشاره میکنه با ریاضیات متفاوت. شاید این سوال براتون پیش بیاد که نابغه‌ای مثل اینشتین چرا همچین کاری کرده؟ دلیلش اینه که اون زمان یعنی 1915 مکانیک کوانتوم ابتدای راه بود. خیلی‌ها هنوز حاضر نبودن ویژگی‌های عجیب و تصادفیشو به عنوان واقعیت دنیای ما بپذیرن. اینشتین هم موقعی که این معادله‌ها رو تنظیم می‌کرد نمی‌دونست که ذرات ماده رو باید با مکانیک کوانتوم توصیف کنه، نه فیزیک کلاسیک. حتی اگه میدونست هم توانایی ترکیب این دوتا حوزه متفاوت از فیزیک رو نداشت. به خاطر همینه که الان نظریه نسبیت عامش توی دنیای کوانتوم شکست میخوره. اگه کسی بخواد در آینده معادله کاملتری به دست بیاره که بتونه در سطح اتم هم گرانش رو توضیح بده، مجبور ویژگی‌های کوانتومی ذرات مثل عدم قطعیت رو توی فرمولش در نظر بگیره. اما مشکل نسبیت عام فقط مربوط به اتم و ذرات زیراتمی نیست. یکی دیگه از دردسرهای بزرگ این نظریه نقاط تکینگیه. تکینگی یعنی نقاطی با اندازه صفر و جرم بی‌نهایت. مثلا مرکز سیاه‌چاله‌ها اینجوریه، یعنی یه حجم عظیمی از ماده فشرده شده توی نقطه بی‌نهایت کوچیک. برای همین طبق نسبیت عام فضا زمان اطرافش به شدت خمیده شده و مقدار گرانش این نقطه هم رسیده به بی‌نهایت. یه نمونه دیگه از تکینگی بیگ بنگه، چون قبل از انفجار بزرگ تمام ماده و انرژی سازنده جهان فشرده شده بود توی نقطه فوق‌العاده ریز. بنابراین داخل نقاط تکینگی مقدارهای بی‌نهایتی ایجاد میشه، مثل چگالی بی‌نهایت و خمیدگی بی‌نهایت فضا زمان که فرمولهای نسبیت عام نمیتونن اینا رو بپذیرن. محدودیت‌های ریاضی اجازه نمیده. در نتیجه کارایی خودشونو از دست میدن.
این تقریباً شبیه همون اتفاقیه که برای قانون گرانش نیوتن افتاد. یعنی وقتی پاشو از حدود خودش فراتر گذاشت و سعی کرد پیچیدگی‌های مدار سیارات رو توضیح بده، موفق نشد. اینجا هم دنیای کوانتوم و نقاط تکینگی فراتر از محدوده توانایی‌های نسبیت عامن. به خاطر همین نیاز به یه نظریه کاملتر داریم که هم شبیه نسبیت عام بتونه دنیای بزرگ مقیاس رو اینقدر خوب توضیح بده، همین که مثل مکانیک کوانتوم یه تفسیر عالی از دنیای کوچیک اتم‌ها داشته باشه. در واقع باید این دوتا نظریه موفق رو با هم ترکیب کنه. هیچ کدومشون رو نمیتونه کنار بذاره یا ثابت کنه که درست نیست. هر دوشون 100% درستن، فقط کامل نیستن. خب حالا که فهمیدیم دقیقاً دنبال چی هستیم، بیاد ببینیم تا حالا چه کارایی انجام شده برای آشتی دادن نسبیت و کوانتوم، یا در واقع رسیدن به گرانش کوانتومی. دهه 1930 ماتوی برانشتاین، فیزیکدان روس که علاقه‌مند به گرانش کوانتومی بود، یه ابزار مفهومی معرفی کرد برای درک بهتر این موضوع. این ابزار معروف به مکعب برانشتاین. 3 محور داره که با این علامت‌ها نشون داده میشن: ثابت گرانش، ثابت سرعت نور، ثابت پلانک. وقتی مقدار هر 3 این ثابت‌ها 0 باشه، یعنی مکانیک کلاسیک، همون فیزیک معمولی که از قرن‌ها پیش وجود داشته. اگه فقط به ثابت گرانش مقدار بدیم، فیزیک نیوتنی رو داریم. غیر صفر بودن سرعت نور هم نسبیت خاص رو به ما میده. ثابت پلانک هم مکانیک کوانتوم. حالا صفحه مشترک بین گرانش نیوتنی و نسبیت خاص میشه نسبیت عام. صفحه مشترک مکانیک کوانتوم با نسبیت خاص هم میشه نظریه میدان کوانتومی. این رأس مکعب هم به معنی گرانش کوانتومیه، یعنی همون چیزی که دنبالشیم. پس برای رسیدن به هدفمون باید نظریه‌ای پیدا کنیم که هر 3 این ثابت‌ها داخلش مقدار داشته باشن. خب یه راهش اینه که نسبیت عام رو بگیریم و ثابت پلانک رو بهش اضافه کنیم. یه راه دیگه هم اینه که نظریه میدان کوانتومی رو بگیریم و گرانش رو بهش اضافه کنیم. روش اول یا ترکیب ثابت پلانک با نسبیت عام به معنی کوانتومی کردن یا کوانتیزه کردن نسبیت عامه. الان از بین 4 تا نیروی بنیادی طبیعت 3 تاشون کوانتومی هن، یعنی الکترومغناطیس و نیروی هسته‌ای قوی و هسته‌ای ضعیف. طرفدارای این روش معتقدن گرانش هم باید مثل اون 3 تای دیگه کوانتیزه بشه، چون منطقی نیست که یکی از نیروهای بنیادی ساز مخالف بزنه و با بقیه فرق داشته باشه. ولی مشکل اینجاست که نسبیت عام یه جوری گرانش رو تعریف کرده که دست و بال ما رو بسته. بقیه نیروهای بنیادی پدیده‌هایی هستند که داخل فضا زمان اتفاق می‌افتند، در حالی که گرانش یه خاصیت هندسی از خود فضا زمانه، نه چیزای داخلش. پس برای کوانتومی کردن گرانش باید خود فضا زمان رو کوانتیزه کنیم. نظریه‌ای که این کار رو انجام میده معروف به گرانش کوانتومی حلقه‌ای. طبق این نظریه اگه خیلی زیاد زوم بکنیم روی فضا زمان، در نهایت به حلقه‌های درهم تنیده‌ای میرسیم که اینا همون کوانتوم‌های فضا زمانن. یعنی اینجا دیگه برخلاف نسبیت عام فضا زمان پیوسته نیست، دونه دونه است، یا در واقع کوانتومیه. مثلا وقتی میگیم انرژی الکترون‌های اطراف یه اتم کوانتومیه، یعنی نمیتونه هر مقداری که دلش میخواد داشته باشه، فقط مقدارهای مشخص، پله پله، دونه دونه، نه پیوسته و یک نواخت. اصلی ترین مفهوم علم کوانتوم همینه. اما آیا شواهدی هم وجود داره برای درست بودن گرانش کوانتومی حلقه‌ای؟ یکی از حرفای این نظریه اینه که کوچکترین اندازه ممکن برای فضا میشه طول پلانک که تقریباً برابر با 10⁻³ متر. برای اینکه بهتر درک کنید که چقدر این عدد کوچیکه، باید بگم اختلاف اندازه طول پلانک با یه دونه اتم شبیه اختلاف اندازه همون اتم با سامانه خورشیدی. یعنی طول پلانک وحشتناک کوچیکه. در مورد زمان هم کوچکترین مقدارش میشه زمان پلانک که تقریباً 10⁻44 ثانیه است. اینا کوانتوم های فضا و زمانن. نظریه گرانش کوانتومی حلقه‌ای میگه طول موج‌های مختلف نور به شکل‌های متفاوتی با این حلقه ها برهم کنش دارن.
همین باعث میشه هر طول موجی با یه سرعت متفاوتی منتشر بشه. مثلا پرتوهای ایکس و گاما که طول موجای کوتاه‌تری دارن و پر انرژی ترن با سرعت کمتری توی فضا منتشر میشن نسبت به پرتوهایی مثل رادیویی یا فروسرخ. یعنی این حرفش برخلاف نسبیته که میگه سرعت نور ثابته. برای آزمایش درستی این ادعا دانشمندا سعی کردن انفجارهای پرتوی گاما رو توی نقاط دوردست فضا رصد کنن. انفجار ستاره‌های خیلی سنگین در عرض چند ثانیه انرژی آزاد میکنه که از کل انرژی خورشید تو تمام عمر چند میلیارد سالش بیشتره. ما با بررسی نور شدیدی که از این انفجار را دریافت می‌کنیم تلاش کردیم ببینیم آیا واقعاً طول موج‌های مختلفش با فاصله‌های زمانی متفاوتی به ما رسیدن یا نه. تا امروز که شواهد محکمی برای این موضوع پیدا نکردیم. بنابراین درست بودن گرانش کوانتومی حلقه‌ای هنوز اثبات نشده. فعلا مشخص نیست که آیا فضا زمان ساختار دونه دونه و کوانتومی داره یا اونطور که نسبیت عام میگه پیوسته و صافه. روش دوم اینه که گرانش رو اضافه کنیم به میدانهای کوانتومی. طبق نظریه میدانهای کوانتومی که داخل ویدیوی زیباترین نظریه فیزیک در موردش توضیح دادم، هر کدوم از ذرات سازنده دنیای ما حاصل یه برانگیختگی داخل میدان مربوط به همون ذره است. مثلا ما یه میدان الکترون داریم که توی کل جهان هستی گسترده شده و هر جایی که انرژی این میدان به یه حد مشخصی برسه نتیجهش میشه یه الکترون. بقیه ذره ها هم به همین شکل. هر کدوم از نیروهای بنیادی هم برای خودش یه میدان داره که برانگیختگیش میشه ذره حمل کننده همون نیرو. مثلا فوتون یه برانگیختگی داخل میدان الکترومغناطیسه که میتونه انرژی رو از یه ذره منتقل کنه به یه ذره دیگه. حالا اگه بخوایم گرانش هم با همین سیستم توضیح بدیم، باید یه میدان گرانش داشته باشیم که برانگیختگی این میدان میشه ذره حمل کننده نیروی گرانش. این ذره معروف به گراویتون، اما هنوز هیچ کس نتونسته وجودش رو اثبات کنه. بعد از اینکه نظریه ریسمان ارائه شد، طرفدارای ذره گراویتون هم بیشتر شدن. این نظریه حرفش اینه که تمام ذرات و نیروهای بنیادی در واقع ریسمان‌های تک‌بعدی هستند از جنس انرژی که به شکل‌های مختلفی ارتعاش می‌کنن. هر نوع ارتعاش یه ذره یا نیروی مشخصی رو ایجاد می‌کنه. یکی از این ارتعاش‌ها هم میتونه به معنی گراویتون باشه، ذره حمل کننده گرانش. الان محبوب ترین ایده برای گرانش کوانتومی همین نظریه ریسمانه، ولی خب چند دهه است که هیچکس نتونسته اثبات محکمی براش ارائه کنه که همه مجبور بشن بپذیرن. مشکلات مربوط به گرانش کوانتومی از چیزی که اینجا گفتم خیلی گسترده تره. وارد بحث‌های تخصصی پیچیده‌ای میشه که برای باهوش‌ترین فیزیکدان‌ها هم سنگینه. حتی خود اینشتین هم تا آخر عمرش درگیر پیدا کردن یه راهی برای آشتی دادن نسبیت و کوانتوم بود. ولی متاسفانه هیچ وقت موفق نشد. غیر از این دردسرهای ریاضیاتی، یه مشکل بزرگ دیگه هم در مورد گرانش وجود داره. به شدت ضعیف‌تر از بقیه نیروهای بنیادیه. مثلا شما یه میخ آهنی رو در نظر بگیرید. از طرف زمین به این بزرگی داره نیروی گرانش بهش وارد میشه، ولی با این حال میتونیم با یه آهنربای خیلی کوچیک برخلاف این گرانش بلندش کنیم، چون نیروی الکترومغناطیسی حدود 10 به توان 36 برابر قوی تر از گرانشه. حالا دیگه تصور کنید گرانش یه دونه اتم چقدر کوچیکه. به خاطر همینه که برای پیدا کردن یه نظریه گرانش کوانتومی تقریبا هیچ کار عملی و آزمایشگاهی نمیشه انجام داد. حتی شتاب دهنده بزرگ سرن هم کاری از دستش بر نمیاد. مجبوریم همه چیزو با تئوری و آزمایش‌های فکری جلو ببریم. همین موضوع رسیدن به گرانش کوانتومی رو بازم کلی سخت‌تر کرده. فعلا که حدود یه قرن چشم به راه این نظریه ایم. چاره‌ای هم نداریم جز اینکه منتظر یه نابغه تمام عیار باشیم تا مثل اینشتین افق‌های دورتر رو ببینه و یه ایده انقلابی پیدا کنه برای متحد کردن کوانتوم و نسبیت. هر کی هست کار فوق‌العاده سختی در انتظارشه. به احتمال زیاد به جای یه نفر گروهی از دانشمندا انجامش بدن. شاید هم یه هوش مصنوعی پیشرفته بتونه این جام مقدس فیزیک رو پیدا کنه. اون وقته که دیگه دوران ما انسان‌ها تموم شده.